چقدر مصالح برای ساختمانت لازم داریم. مثلا شما میخوای یه ساختمان بسازی، چقدر باید بدونی چقدر میلگرد بخری، چقدر سفال بخری، چقدر در واقع یونولیت، تیرچه و موارد دیگر رو سفارش بدی. خب اینا رو بیایم با هم دیگه بررسی کنیم. اولیش میلگرده. به ازای هر 1 متر مربع زیربنا 50 کیلوگرم میلگرد شما نیاز داری. این 50 کیلوگرم شامل بتون در واقع فونداسیون هستش، آرماتوربندی ستون و تیر و بقیه موارد هم میشه. پس به صورت کلی 50 کیلوگرم شما نیاز به میلگرد داریم. مثلا اگر 1000 متر مربع زیربنا داشته باشی، 1000 ضرب در 50 بکنی میشه 50 تن شما میلگرد احتیاج داری. مورد بعدی بتون هستش. به ازای هر 1 متر مربع زیربنا 0.4 متر مکعب بتون میخوای. یعنی این بتون شامل بتون فونداسیون، ستونها و تیرها و سقف شما میشه و هر 1 متر مربع زیربنا که شما داشته باشید برای تمام بتونی که احتیاج دارید 4.4 متر مکعب هستش. مثلا اگر 1000 متر مکعب شما 1000 متر مربع زیربنای پروژه شما باشه، 14 ضرب در 1000 بکنی تقریبا میشه 400 متر مکعب شما بتون احتیاج دارید. باید به 400 متر مکعب بتون سفارش بدیم. و مورد بعدی تیرچه هستش. به ازای هر 1 متر مربع زیربنا 1.5 متر طول تیرچه احتیاج داری. به این تیرچه هایی که داریم اینجا، مثلا اگر 100 متر مربع سقف ما باشه، 100 و 100 در 1.5 بکنیم میشه 150 متر، یعنی 150 متر طول از این تیرچه ها رو برای این طبقه احتیاج داریم. یا مثلا اگه 1000 متر مربع زیربنات باشه، 1000 ضرب در 1.5 بکنیم میشه 1500 متر طول از این تیرچه ها رو احتیاج داری. شما میتونید به پیش قدیدت رو به این شکل انجامش بدی. مورد بعدی یونولیت هستش. به ازای هر 1 متر مربع 68 عدد یونولیت احتیاج داره. یعنی مثلا شما اگه 100 متر مربع یه طبقت باشه، 100 و ضرب در 68 بکنی میشه 68 عدد، یعنی 68 عدد احتیاج داری. یا مثلا اگر 1000 متر مربع زیربنا داشته باشی، ضرب در 68 میشه 680 عدد یونولیت برای 1000 متر مربع احتیاج دارید. و مورد بعدی محاسبه مساحت دیوارچینی هستش. یعنی ببینید چقدر شما مساحت دیوارچینیتون هستش. وقتی مساحت دیوارچینی رو به دست بیاری، میتونید این مساحت رو تقسیم بر مساحت یه دونه از این سفالا بکنی، تعداد حتی سفالات هم به این روش به دست بیاری. مساحت دیوارچینی، چه دیوارهای داخلی چه دیوارهای خارجی، چقدر هستش؟ هر چقدر شما زیربنا داشتید ضرب در 1.5 متر میکنید. یعنی به ازای هر 1 متر مربع زیربنا 1.5 متر مربع، یعنی به ازای هر 1 متر مربع زیربنا 1.5 متر مربع شما مساحت دیوارچینی دارید. مثلا اگر 1000 متر مربع مساحت این ساختمان ما توی 5-6 طبقه باشه، توی اون حالت 1000 رو ضرب در واقع 1.5 کنیم میشه 1500 متر مربع از این مساحت دیوار رو داریم. و مورد بعدی گچ و خاک هستش. یعنی گچ و خاکی که شما استفاده می‌کنی روی این سفال ها دیوارچینی شما، با اگر کیسه های گچ و خاک شما 40 کیلوگرمی باشه، میتونیم 2 متر و 8 تقریبا 3 متر مربع از این دیوار رو میتونیم با یه دونه گچ و خاک کیسه‌ای 40 کیلوگرمی انجامش بدیم. ببین ما تمام محاسبات سرانگشتی که توی ساختمون وجود داره رو توی 2 تا برگه آچار به صورت کامل براتون آوردیم. اگر میخوای این 2 تا برگه رو با کیفیت براتون ارسال بکنم، فقط کافیه کلمه تقریبی رو توی کامنت ها برام بفرستی، خیلی سریع این 2 تا برگه رو توی دایرکت براتون ارسال میکنم. اگه میخوای ساختمون سازی و نظارت و اجرا رو به صورت حرفه‌ای از 0 تا 100 یک بار برای همیشه یادش بگیری، باید حتما پکیج نظارت و اجرا رو مثل بالای 15600 نفری که تهیه‌اش کردن تهیه بکنی و یک بار این پکیج آموزشی رو ببینی، از خدمات همیشگی و دائمی ما استفاده بکنی، اونم با قیمت پارسال و با تخفیف پارسال. پکیج نظارت و ساختمون ما 100 ساعت فیلم آموزشیه که به تو داده میشه، به راحتی روی موبایل و سیستمتون نصب میکنی. تمامی جلساتش هم روی موبایل هم روی سیستم همزمان براتون بالا میاره. از نحوه گرفتن جواز ساختمانی شروع کردیم به توضیح دادن و چطوری میتونیم جواز ساختمانی بگیریم. تخریب ساختمان قدیمی توی فصل بعدیش توضیح دادیم. توی فصل بعدیش گودبرداری